تحت هیچ شرایطی تا قبل از اینکه عملیات اینترلاک رو روی تابلوهای چنجاور یا ستاره مثلثی یا چپگرد و راستگرد انجام ندادید، این تابلوها رو به برق وصل نکنید. اینترلاک یعنی اینکه شما کاری بکنید که تحت هیچ شرایطی دو تا کنتاکتور یا دو تا کلید همزمان با همدیگه وارد مدار نشن. این الان یه تابلوی چنجاوره. اینجا رو ببینید، کنتاکتور برق شهر، این هم کنتاکتور برق ژنراتور. از اینجا برق ژنراتور وارد این کنتاکتور میشه و از این نقطه هم برق شهری وارد این کنتاکتور میشه. خب به هیچ وجه نباید این دوتا کنتاکتور همزمان با همدیگه مگنت کنن. چرا؟ چون خروجی هاشون مشترکه. ببینید جفت خروجی هاشون میان روی یه دونه باس اصلی و از اونجا یک خط مشترک میره به سمت مصرف کننده. اگر برق شهری وصل باشه، یعنی این کنتاکتور مگنت باشه و برق شهری هم وصل باشه و بر حسب اتفاق و اشتباه کنتاکتور ژنراتور هم مگنت کنه، چه اتفاقی میفته؟ برق شهری از این مسیر میاد و میره وارد ژنراتور شما میشه و ژنراتور شما رو آسیب میزنه. و برعکسش هم هست، اگر ژنراتور شما روشن باشه و برق شهریتون قطع باشه و بر حسب اتفاق و اشتباه کنتاکتور برق شهرتون مگنت کنه، برق ژنراتور میاد و وارد برق شهرتون و شبکه برق شهری میشه و اونجا میتونه بسیار خطرناک باشه و برای پرسنل شرکت برق حادثه جانی به وجود بیاره. اینترلاک خیلی ساده است، یه فرمول جالبی داره. میگه برق بوبین یک کنتاکتور قبل از اینکه وارد بوبینش بشه باید از تیغه نورمالی کلوز کنتاکتور مخالف خودش عبور بکنه، بعد وارد بوبین اون کنتاکتور بشه. اگر سیم بوبین کنتاکتور برق ژنراتور رو تعقیب بکنید، میرسید به تیغه نورمالی کلوز کنتاکتور برق شهر. قبل از اینکه این جریان 220 ولت وارد کنتاکتور برق ژنراتور بشه، قبل از اون وارد تیغه نورمالی کلوز کنتاکتور برق شهر شده. چه اتفاقی میافته؟ وقتی که کنتاکتور برق شهر مگنت میشه، این تیغه باز میشه و دیگه اجازه نمیده تحت هیچ شرایطی کنتاکتور برق ژنراتور مگنت کنه تا زمانی که این کنتاکتور برق شهر خاموش بشه. به مجرد اینکه این کنتاکتور خاموش بشه میتونه کنتاکتور ژنراتور مگنت کنه. این الان یه تابلوی ستاره مثلثه. این کنتاکتور ستاره است و این هم کنتاکتور مثلثه. برق بوبین کنتاکتور مثلث قبل از اینکه وارد بوبین این کنتاکتور بشه اومده و از تیغه 21-22 یا نورمالی کلوز کنتاکتور ستاره عبور کرده. اینجا کاملا مشخصه. وقتی کنتاکتور ستاره مگنت باشه این تیغه باز میشه و هیچ جریانی دیگه نمیتونه به کنتاکتور مثلث برسه و تحت هیچ شرایطی این کنتاکتور نمیتونه همزمان با کنتاکتور ستاره مگنت کنه. و عکس این هم وجود داره. برق بوبین کنتاکتور ستاره از تیغه بسته کنتاکتور مثلث عبور کرده. تو خیلی از تابلوهای دیگه شما شاهد اینترلاک هستید، مثل تابلوهای چپگرد و راستگرد که نباید کنتاکتور چپگرد و کنتاکتور راستگرد همزمان با همدیگه مگنت کنه. اگر تا به حال عضو این کانال نشدید ممنون میشم اون دکمه سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزنید، دکمه زنگوله رو هم فعال بکنید و منتظر آموزش های بعدی من باشید.